با سلام خدمت شما دوستان عزیز، بنده مهدی صدیقی نسب. تو این آموزش میخوام بهت بگم که چطوری یه لینک ساب قوی برای خودمون اوکی کنیم. داخل گیت هاب میریم و این برگه گیت هاب و داخل کانال تلگرام برات میذارمش. این کد رو برای خودت کپی میکنی و داخل ورکر میذاری. برگه اون گیت هاب هم برات کانال تلگرام برات میذارمش، چون بعضی از کامنت ها برام میاد که چرا نذاشتیش برام و چی شده اینا. داخل کانال تلگرام هستش. ویرایش کد رو میزنیم و منتظر میمونیم تا کامل لود بشه. خب هرچی اینجا هست رو پاک میکنیم. اینا انگلیسیش کنم. خب هرچی اینجا هست رو پاک میکنیم و کدی که داخل گیت هاب کپی کردیم و اینجا قرار میدیم. دپلوی میزنیم و دکمه دریافت آی پی تمیز رو میزنیم. get clone IP میزنیم و اینجا برای ما یه دونه لینک ساب میده و این لینک ساب رو کپی میکنیم داخل هدیفا یا برنامه های دیگه که داریم وارد میکنیم. منتظر میمونیم تا کامل لیستش برامون آپدیت بشه. و الان این چطوری کار میکنه؟ این لینک حسابی که ما اوکی کردیم برای خودمون چطوری کار میکنه؟ اینجوری بهت بگم. اینجا یه تعداد لینک های ساب مال خودشون هستش و این لینک ساب ها آپدیت میشن و اینا چند تا لینک سابی که اینجا هستش رو ترکیب کرده با هم دیگه و وصلش کرده به ورکر ما و با آی پی تمیز که به ما میده یه چیز فوق‌العاده‌ای در میاد داخلش. یه خورده که صبر کنی کامل لیست آپدیت بشه دیگه بهترین رو بهتون میده. الان ورکر 367 خیلی عالیه و اینکه بریم یه دونه یوتیوب هم چک کنیم ببینیم چطوری هستش. سرعت خوبی داره. یکی از آموزش ها رو باز کنیم. کیفیت روی 1080 و همونجور که میبینید داره سری لود میکنه. برم جلو. خیلی خوبه. الان با این روش شما میتونید به راحتی استفاده بکنید با این لینک ساب قوی که برای خودتون شخصا درست میکنید.